چجوری حرکات رو از تکراری بودن خارج بکنن، خلاقیت نشون بدن، یا اصلا ساختن یه دونه فیگوری که فقط مال خود شما باشه. با بچه‌هایی که تازه شروع کردید، حتی مربیا، چقدر جذاب میشه فیگوری که میرقصید فیگوریه که خودتون خلقش کردید. خیلی دلنشینه. و رسیدیم به این ویدیو، یکی از مهمترین ویدیوهایی که خیلی کمک میکنه شما تو رقصتون تنوع داشته باشید، هم بتونید یه حرکتی انجام بدید. خوش اومدید پیش شما. نبینم میدونستید که من 5 هفته 6 پرسیدم چجورا 8 هفته آموزش امروز قراره برای 3 تا فیگورایی که تا الان امروز قراره برای 3 تا از فیگور امروز قراره 3 تا از خب خیلی خوش اومدید به ویدئوی امروز. میخوایم به 4 تا فیگور دستی که یاد گرفتیم تنوع بدیم. اولین ایده، سعی کنید از فیگورهایی که قبلا یاد گرفتید استفاده بکنید. مثلا شروع حرکت همونی باشه که قبلا بود، انتهای حرکت رو تغییر بدید. دومین ایده، ارتباط بین دستها رو پیدا کنید. سومین ایده که میتونه کمکتون بکنه، از چرخش مچ دست و موج استفاده کنید. بریم مدلایی که کار میکنیم رو ببینیم. اول باز هم فیگور خیلی ساده رنگ زدن رو انتخاب میکنم. میام شروعش رو که رفتم، انتهاش رو با چرخش دست میرسونم به نقطه‌ای که باید تموم بشه. یعنی شروع حرکت من اگر از 6 تا 12، یه کاری میکنم که 12 تا 6 و مسیرش رو تغییر بدم، از بالا مستقیم بیارم پایین، خودم رو ناز کنم بیارم پایین، یا با چرخش دست بیارم پایین. مهم اینه که دست جایی که شروع شد برگرده همونجا دیگه. من میام میگم اوکی یه مدل دیگه تمومش میکنم. حالا میخوایم فاکتورایی که گفتیم رو پیاده بکنیم. ساده شروع میکنم و برای اتمامش از یه نوازش استفاده میکنم. دستم رو به بدنم نزدیک میکنم یا دست رو دور سر میچرخونم و نوازش. دقت بکنید. برمیگردم به پشتم، دقیق ببینید به چه شکل و حرکت رو انجام دادم. بعد حالا میام فاکتور بعدی رو بهش اضافه میکنم. گفتیم که مچ دست رو میچرخونیم و یا موج میدیم بهش. بریم انجامش بدیم با هم. یک دست ساده میاد بالا، شروع حرکت، اتمام حرکت رو تغییر میدم. دست میاد بالا تا 12، اتمام حرکت با چرخش. ببینید هی به نیم رخ هم میچرخم، صفحات بدنم هم تغییر میدم که تنوع داشته باشه حرکت. حالا همزمان انجام دادم. ارتباط بین دست ها رو هم آوردم، قرینه انجام دادم. ارتباط بین دست ها رو الان تو تمرین بعدی بیشتر توضیح میدم. حالا بریم با هم دیگه فیگور اشبه رو نگاه بکنیم بچه‌ها. حالا اول ساده فیگور رو نشونتون میدم و بریم سراغ ارتباط بین دست ها. بچه‌ها ما 3 نوع ارتباط بین دست داریم. یکی قرینه، دومی دنبال رو، سومی سوال و جواب. سوال و جواب مثل همینیه که الان دارم انجام میدم. یک دست یک کاری انجام میده، دست دیگه یک کار دیگه. من از فاکتور چرخش مچ دارم استفاده میکنم. دقت کردید؟ فاکتور دنباله رو یا دست حسود جوریه که شما با یه دست که یه حرکت رو رفتید، با دست دیگه همونو تکرار میکنید. حسودیش میشه دیگه، میگه منم میخوام انجامش بدم. ببینید شروع حرکت دست دور صورتمه، ولی این سری اومدم دستا رو جمع کردم کنار هم نگه داشتم، نزدیک بدنمه. فاکتور قرینه به چه شکل اجرا میشه؟ من میام همزمان آینه عین هم حرکت رو انجام میدم. دقت کردید؟ میبینید چقدر میتونم با یه حرکت تنوع بدم. شروعش همونه، اتمامش رو اومدم بال زدم، دست و چرخوندم. الان دوباره دارم سوال و جواب میرم. میبینید یه دستم ساده وایستاده، یه دستم داره دور صورت میچرخه، باز میشه و دوباره حرکت بعدی رو انجام میده. در عین حال که سوال و جوابه داره حسودی هم میکنه، تکرار میکنه. دوباره قرینه رفتم حرکت رو. باز الان دوباره سوال و جواب دارم میرم. اگه دقت کنید انتهای فیگور ناز کردن رو برداشتم که تبدیل شده به قهر و آشتی و دوباره حسودی کرد و دست دیگه هم همونو انجام داره میده. بریم برای دست دامن این کار رو انجام بدیم.
و همین 3 تا فاکتور رو میتونیم روی دست دامنم پیاده بکنیم. دقت بکنید که من هی اسمشون رو مینویسم براتون تو هر تغییری که داده میشه. حالا شما تصور کنید که خودتون میخواید استارتش رو متفاوت شروع کنید، انتهاش رو ساده برید و همین تنوع رو روش پیاده بکنید. اگر میگید این فیگورا دیگه سحر کامل تو بدن ما جا افتاده، یه سری فیگورای دیگه میخوام، اینجا یه پلیلیست براتون میذارم فیگورهای رقص ایرانی. بچه من نزدیک 100 تا فیگور دست آموزش دادم. به خصوص یه ویدیو دارم که 20 تا حرکت دست رو آموزش دادم، 20 تا 20 تا تو 2 تا ویدیو جدا. اون اصلا محشره به نظرم، انقدر ازش ایده میگیرید که حد نداره. اون ویدیوها رو حتما پیشنهاد میکنم بعد دیدن این ویدیوها ببینید و تمرین کنید. دست دامن رو میخوایم تنوع بدیم. شروع همون، انتها فقط دست رو صاف میکشم، شروع و انتها صاف میره. یه تغییر خیلی ساده، با گام میام جلو و دوباره میرم عقب و حرکت رو انجام میدم. حالا یه تغییر بعدی توی انتها میدم، باهاش میچرخم، شروع ساده، انتها چرخش میذارم براش، دوباره شروع ساده، انتها با 2 تا دست این سری باز میکنم و میچرخم. دقت بکنید وقتی میخواید این تنوع رو بدید، شاید میگید آخ من اصلا نمیدونم دست رو ببرم بالا بیارم پایین، ولی وقتی شما ساعت رو جلوی بدن تصور کنید و جهتهای مختلف رو جلوی بدن تصور کنید و بگید که این دست رو میخوام رو ساعتهای مختلف حرکت بدم، به جهتهای مختلف، دایره های مختلف، دایره همیشه ساده ترینه، همه رو با هم دیگه چندین بار تمرین کنید، ناخودآگاه حرکت به ذهنتون میاد. برای یه فیگور رنگین کمان هم همین کارهایی که کردیم رو انجام بدیم. دیگه الان فکر کنم براتون خیلی ساده تر و راحت تر شده باشه وقتی دارم میگم ارتباط بین دست، وقتی دارم میگم چرخش موج، شروع و انتهای حرکت، اینا همه داره تاثیر میذاره توی ذهنتون، تو خلاقیتتون. خب میخوایم که فیگور رنگین کمان رو بریم. اگه یادتون باشه به این شکل بود. حالا میخوایم تغییر بدیم. موقعی که دستو میخوام بیارم پایین، از رو به رو میارم پایین. دستم هم سوال و جواب، دقت کنید. همونو ادامه دار از رو به رو. و یا میرم رو ساعت 3 و برمیگردم. استارت همونه، انتها یا شروع همونه. انتهای حرکت رو حالا اومدم با ناز کردن ترکیب کردم. نگاه کنید. هی دست رو مچ رو میچرخونم پشت و رو به جلو، رو مسیرهای مختلف. حالا 2 دستی فاکتور قرینه رو هم بهش اضافه کردم. بالای سر همون حرکت رو ادامه دار میارم پایین. دوباره دقت بکنید، دست بالای سره، باهاش میچرخم و دست رو میارم پایین، باهاش میچرخم دست رو میبرم بالا. اینا همش با تمرین به دست میاد بچه‌ها. با یه بار دیدن و یه بار تمرین کردن انتظار نداشته باشید خیلی خوب انجام بدید. کلافه میشید ولی اگر سمج باشید از پسش برمیاد. حالا میخوایم که فاکتور حسودم پیاده کنیم. قرینه رو میرم، حالا میگم اینجوریه، حسود یه بار یه دست میاد پایین، کمرم بهش اضافه کردم، حالا دست دیگم با تکرار میاد پایین. خب اینم از این کاری که میخوایم انجام بدیم. میخوایم بریم با موزیک اشوه از بیژن مرتضوی نازنین این حرکاتی که رفتیم رو با تنوع پیاده بکنیم. 1-2 تا حرکت پا رو هم قراره بذاریم حتما براش. دیگه پاها رو خودتون تا الان شناختید، میتونید تشخیص بدید. مجبورم بازم صحبت کنم که بیژن جان عزیز کپی رایت نده روی ویدیو من حتما، ولی سعی میکنم به عنوان ویدیو کوتاه بدون اینکه صحبت کنم براتون ویدیو رو بذارم. باز چند تا ویدیو دیگه هم در این مورد دارم که باز هم لینکش رو براتون میذارم، حتما برید ببینید و استفاده بکنید. مرسی که هستید، مرسی که لایک میکنید، مرسی تا انتها حوصله کردید. خیلی برام ارزشمنده نشستید و ویدیوهای منو دیدید. خانوادگی، کوچیک و بزرگ، دختر و پسر فرقی نداره، خیلی عشقید. مرسی، قدرتون رو میدونم و خوشحال میشم که اگه بچهای خارج از ایران هم ویدیومو میبینن و براشون امکانش هست حمایت مالی از کانالم بکنن هر چقدر که دلشون میخواد، و یا اینکه با یه لایک و کامنت منو سرافراز کنن. بریم که ویدیو رو ببینیم. خداحافظ. من حرکت رو شروع میکنم با رنگ زدن، اتمامش رو متفاوت، چرخش بدنم بهش اضافه میکنم.
دارم فاکتور سوال و جواب رو داخلش رعایت میکنم. حالا قرینه حرکت رو انجام میدم، چرخش مچ دست رو اضافه میکنم، قرینه دوباره چرخش بدن، صفحه بدن رو بهش اضافه میکنم، دوباره تک دست دارم اینجا انجام میدم حرکت رو، سوال و جواب حرکت رو میرم. با تمرین همه اینا شدنیه، بهتون قول میدم. اینجا دارم فیگور ناز کردن رو میرم، همون حرکت هایی که کار کردیم به بچه ها، فقط داریم رو موزیک پیاده میکنیم که قراره یاد بگیرید. دوباره به ریتم خیلی گوش میدم، حواسم خیلی جمع باید باشه. و دوباره یه ناز کردن دیگه، نوازش، به بدن نزدیک میکنم، دستو دور میکنم، دستو از بدن و حالتهای مختلفی که با هم کار کردیم. راستی گفته بودم ویدیوها رو براتون پین میکنم، اگر میخواید فیگورای بیشتر متنوع تر یاد بگیرید اینا ویدیوهای مکملن، نگاه کنید. موفق باشید.